چه کنم یارم چو به یادارم تو و مستی های گذشته، نه تو ماندی و نه نشان مانده از ره ناپیداهای گذشته. آن همه مستی از سر رفت و جدایی دیگر نغمه هایم کرده خاموش. قصه عشق ما را جلوه آن رویا کرده یارا فراموش. آن روزگاران پشت سر بنهادی و تنها رفتی، خود نکردی یاد از آن غمها و شادی ها رفتی. در دل افسرده‌ام سوز غمت بر جا مانده، چون بدیدی مانده غم در سینه‌ام بر جا رفتی. روزگاری بود و ما را آشنا بودی تو یارا، این زمان بیگانه‌ای گرچه رفتی از دیارم روی دل سوی